امروز میخوام داستان یکی از جنجالی ترین مصاحبه‌هایی که آقای خمینی انجام داده رو براتون تعریف کنم. جالب اینکه این مصاحبه بعد از 40 سال هنوز سانسور میشه. ما این ویدیو رو بر اساس نسخه اصلی که در نیویورک تایمز در سال 1358 چاپ شده و خود کتابی که خانم اوریانا فلاچی به اسم اینترویو ویت هیستوری چاپ کرده ساختیم. این کتاب در ایران به اسم مصاحبه با تاریخ چاپ شده ولی به شدت سانسور شده. خب داستان از اینجا شروع میشه که تو ایران انقلاب شده بود و خیلی از رسانه‌های غربی درباره تفکرات آیت الله خمینی رهبر انقلاب اسلامی ایران صحبت میکردن و قسمت‌هایی از رساله امام خمینی که بهش کتاب آبی میگفتن و تو روزنامه‌هاشون چاپ میکردن و برای غربی‌ها این کتاب آبی خیلی عجیب بود. کتابی که توش از جماع با حیوانات تا نحوه پوشش انسان‌ها صحبت شده بود و این کتاب آبی باعث شد که اوریانا فلاچی خبرنگار معروف ایتالیایی کنجکاو بشه و بخواد مصاحبه‌ای رو با امام خمینی انجام بده. ولی مشکلی که وجود داشت این بود که آیت الله خمینی معمولا مصاحبه‌ای انجام نمیداد و چند تا مصاحبه‌ای هم که انجام داده بود مربوط به قبل از به قدرت رسیدنش بود و از طرفی فلاچی یه زن بود و این کار رو سخت‌تر میکرد. فلاچی با مترجم کتابش در ایران به اسم آقای سلامی تماس میگیره و سلامی بهش میگه که تو به خاطر مصاحبه‌ای که چند سال پیش با شاه کردی در ایران بسیار محبوبی. داستان از این قرار بوده که چند سال پیش فلاچی مصاحبه‌ای رو با محمد رضا شاه انجام میده و شاهو در اون مصاحبه به شدت به چالش میگیره و به قول معروف ضایع میکنه. حالا داستان این مصاحبه رو توی یه ویدیو دیگه براتون تعریف میکنم و برگردیم به داستان خودمون. سلامی به فلاچی میگه که من یه وقت مصاحبه با خمینی گرفتم، پاشو بیا ایران. و فلاچی هم با یه پرواز پا میشه میاد ایران و فلاچی تو کتابش توصیفات دقیق از فرودگاه و هرج و مرج و کثیفیش تعریف میکنه و میگه اصلا این فرودگاه قابل مقایسه با فرودگاه زمان شاه نیست. فرودگاهی که شاه انقدر به تمیزی و منظم بودنش توجه میکرد الان به یه آشغالدونی تبدیل شده. فلاچی وقتی به هتل میرسه متوجه میشه سلامی بهش دروغ گفته و هیچ وقت مصاحبه با آیت الله خمینی نگرفته و هدفش این بوده که فلاچی رو به ایران بیاره و انقلاب شکوهمند ایران رو به جهان معرفی کنه و در کمال پررویی به فلاچی میگه در راه اسلام گفتن دروغ هیچ ایرادی نداره و بهتر مصاحبه‌ای با قدس‌زاده یا بنی صدر انجام بدی که فلاچی قبول نمیکنه. سلامی بهش قول میده که چند روز صبر کن، من قدس‌زاده رو راضی میکنم که با امام درباره این مصاحبه صحبت کنه. در اون زمان فلاچی یکی از معروفترین خبرنگاران جهان بوده و خیلی هم در ایران محبوب بوده و خیلی از افراد در ایران میخواستن برای مطرح شدن فلاچی براشون یه مصاحبه انجام بده و قدس‌زاده هم به سلامی فشار می آورده که به فلاچی بگو حتما قبل از امام باید با من مصاحبه داشته باشه. حالا ما در یه ویدیوی دیگه زندگی نامه فلاچی رو براتون تعریف کردیم، لینکش رو تو قسمت توضیحات براتون قرار میدیم و گفتیم و در اون ویدیو گفتیم که چرا اینقدر این خبرنگار معروف و محبوب بوده. اگه دوست داشتید این ویدیو هم ببینید. اکثر خبرنگارهای خارجی در هتلی که فلاچی اقامت داشته بودن و قدس‌زاده هر شب با چند تا پاسدار که مثلا محافظش بودن شامو می اومده رستوران هتل و اینطور وانمود میکرده که فرد خیلی مهمیه و اینطوری یه خودی به خبرنگارهای خارجی نشون میداده. در اون زمان قدس‌زاده عضو شورای انقلاب و رئیس سازمان رادیو تلویزیون اون زمان بوده و از افرادی بوده که به همراه خمینی از فرانسه به ایران اومدن و این که چی میشه قدس‌زاده با آقای خمینی همراه میشه هم داستان جالبی داشته. خلاصه یه شب که قدس‌زاده برای شام به هتل رفته بود و همبرگر و نوشابه کوکاکولا سفارش داده بود، فلاچی رو میبینه، شروع میکنه به آمریکا بد و بیرا گفتن و از فلاچی نظرش رو درباره آمریکا میپرسه که فلاچی به تمسخر بهش میگه بهتر نیست به جای فحش دادن به آمریکا همبرگر و کوکاکولای آمریکایی سفارش ندی و تو خودت چند سال از مهمون نوازی آمریکایی‌ها استفاده کردی و اونجا درس خوندی. این تیکه فلاچی باعث میشه قدس‌زاده خیلی عصبانی بشه و فرداش به سلامی پیغام میده که مصاحبه با خمینی رو فراموش کنه و در اون زمان رقابت خیلی زیادی بین بنی صدر و قدس‌زاده وجود داشته و بنی صدر هر کاری میکرده که به امام ثابت کنه که قدس‌زاده یه بچه احمق بیشتر نیست و خبر این اتفاق به بنی صدر میرسه و بنی صدر وقت مصاحبه‌ای با خمینی
جور میکنه و به سلامی میگه که فردا به همراه فلاچی به قم بیایید. اینطور که فلاچی تعریف میکنه حدود 6 ساعتی طول میکشه از تهران به قم برسن و وقتی به قم میرسن سلامی میبینه که فلاچی ظاهر مناسبی نداره، چون یه شلوار جین و یه تیشرت پوشیده بود و هیچ جایی نبود که فلاچی بتونه لباسش رو عوض کنه. هتل های قم به یه زن اتاق نمیدادن. به همراه سلامی به 3 هتل میرن و هر چی توضیح میدن فایده ای نداشته و فلاچی قم و یه شهر کثیف و داغون در کتابش توصیف میکنه. سلامی پیشنهاد میکنه پیش شهردار برن، شاید اون بتونه کاری انجام بده. شهردار در دفترش نبوده و یه نفر تو شهرداری به سلامی میگه یه واحد برای اقامت شاه و درباریان داریم که الان خالیه، میتونید برید اونجا لباساتون رو عوض کنید. همین که فلاچی داشته لباسش رو عوض میکرده یه آخون وارد واحد میشه و به فلاچی و سلامی گیر میده که شما نسبتتون چیه و هرچی سلامی توضیح میده که فلاچی یه خبرنگار خارجیه و میخواد با امام مصاحبه کنه فایده ای نداشته و آخونده میگه از نظر شرعی درست نیست یه زن و مرد نامحرم با هم همراه باشن و شما باید همین الان صیغه بشید. و سلامی به فلاچی میگه مهم نیست، قبول کن، همین الانش هم دیر شده و به مصاحبه نمیرسیم. آخون یه دفتری هم میاره و ازدواج رو ثبت میکنه و حوادثی که فلاچی در کتابش تعریف میکنه خیلی عجیب و باور نکردنیه. خلاصه بعد از کلی زحمت وارد محل اقامت آیت الله خمینی میشن. در اونجا بنی سعد منتظرشون بوده و به همراه هم وارد اتاقی میشن که منتظر آیت الله خمینی بشینن. بعد از اومدن امام بنی سعد کنار امام و فلاچی روبروی امام میشینه و وظیفه ترجمه رو بنی سعد به عهده میگیره و سلامی هم در گوشه‌ای به همراه بقیه همراهان آیت الله خمینی میشینه و مصاحبه شروع میشه. من بخشایی از این مصاحبه رو تعریف میکنم، شما در ادامه متوجه میشید که چرا این مصاحبه هنوز هم سانسور میشه. امام، کل کشور در دستان شماست. هر تصمیمی که میگیرید یک دستور است. در کشور شما خیلی ها هستن که میگویند در ایران آزادی نیست، انقلاب آزادی نیاورده است. ایران در دست من نیست، ایران در دست مردم است، زیرا این مردم بودند که کشور را به کسی سپردند که خدمتگزار آنهاست و فقط خیر آنها را میخواهد. شما به خوبی دیدید که چگونه پس از مرگ آیت الله طالقانی میلیون ها نفر بدون تهدید به خشونت به خیابان ها رفتند. این نشان میدهد که آزادی وجود دارد. همچنین نشان میدهد که مردم فقط از مردان خدا پیروی میکنند و این آزادی است. اینجای مصاحبه وقتی فلاچی سوال دومو میپرسه میبینه که امام خمینی جوابی خیلی بی ربط میده. تعجب میکنه، به سلامی نگاهی میکنه و سلامی با اشاره به فلاچی میگه که بنی سعد سوالتو ترجمه نکرده. فلاچی عصبانی میشه، جلو میره و به امام خمینی اعتراض میکنه و آیت الله خمینی متوجه میشه که بنی سعد سوال اشتباهی ترجمه کرده. به قول فلاچی آیت الله خمینی چیزی به بنی سعد میگه، بنی سعد سیاه میشه و میره گوشه میشینه و از اینجا به بعد مصاحبه رو آقای سلامی مسئول ترجمه میشن و این که در خیلی از ویدیوها میگفتن که آقای بنی سعد ترجمه این مصاحبه رو به عهده داشته کاملا اشتباه بوده. خب پس امام از آزادی و دموکراسی صحبت کنیم و اجازه دهید این کار را به این صورت انجام دهیم. در یکی از اولین سخنرانی‌هایتان در قم گفتید که حکومت جدید اسلامی آزادی اندیشه و بیان را برای همه از جمله کمونیست‌ها و اقلیت‌های قومی تضمین می‌کند. اما این وعده عملی نشد و اکنون شما کمونیست‌ها را فرزندان شیطان و رهبران اقلیت‌های قومی را شورشی‌ها و شر زمین می‌دانید. ابتدا چیزی را تایید می‌کنید و سپس انتظار دارید که بیان شما را توضیح دهم. شما حتی تصور می‌کنید که من باید اجازه دهم کسانی توطئه کنند و کشور را به هرج و مرج و فساد بکشانند. گویی آزادی اندیشه و آزادی بیان توطئه و فساد است. بنابراین در پاسخ به سوال خود بگویید بیش از 50 ماه تحمل کردیم کسانی که مانند ما فکر نکردند. آنها آزاد بودند، کاملا آزاد بودند که هر کاری می‌خواستند انجام دهند. آنها از آزادی که به آنها عطا شده بود کاملا لذت بردند. من حتی از کمونیست‌ها دعوت کردند تا با ما گفتگو کنند، اما در پاسخ خرمن گندم را سوزاندند و دفاتر انتخاباتی را آتش زدند و با تفنگ و اسلحه به پیشنهاد ما برای گفتگو واکنش نشان دادند. در واقع آنها بودند که مشکل کردها را دامن زدند.
بنابراین فهمیدیم که آنها از تحمل ما برای خرابکاری سوء استفاده می کنند و آزادی نمی خواهند، بلکه مجوز براندازی می خواهند و تصمیم گرفتیم جلوی آنها را بگیریم. و وقتی متوجه شدیم که آنها به اصرار رژیم سابق و نیروهای خارجی با توطئه و ابزارهای دیگر به دنبال نابودی ما هستند، آنها را دستگیر کردیم. مثلا در مورد بستن روزنامه‌های مخالفان، در آن سخنرانی در قم نیز گفتید که مدرن بودن به معنای تشکیل مردانی است که حق انتخاب دارند و انتقاد می‌کنند. اما روزنامه لیبرال آیندگان تعطیل شد و همه روزنامه‌های چپ هم همینطور. روزنامه آیندگان بخشی از طرحی بود که گفتم با صهیونیست‌ها رابطه داشت. از آنها ایده‌هایی برای آسیب رساندن به کشور می‌گرفت. در مورد همه روزنامه‌هایی که دادستان کل انقلاب آنها را برانداز قضاوت کرده و سپس آنها را تعطیل کرده همینطور است. روزنامه‌هایی که از طریق یک اپوزیسیون ساختگی سعی در احیای رژیم گذشته و تأمین منافع خارجی داشتند، ما آنها را ساکت کردیم، زیرا می‌دانستیم آنها چه کسانی هستند و به دنبال چه هستند و این منافاتی با آزادی ندارد. این کار در همه جا انجام می‌شود. نه امام، اینطور نیست. به هر حال چگونه میتوان کسانی را که علیه شاه جنگیدند که توسط او تحت تعقیب، دستگیری و شکنجه قرار گرفتند علاقه‌مند به شاه نامید؟ چگونه میتوانید آنها را دشمن خطاب کنید؟ چگونه میتوانید مکان و حق وجود آنها را سلب کنید؟ آن چپ‌هایی که این همه جنگیدند و رنج کشیدند. هیچ یک از آنها جنگ نکردند و رنجی نبردند. آنها از مردمی که جنگیدند و رنج کشیدن استفاده کردند. شما اطلاعی چندانی ندارید. بخش قابل توجهی از چپ‌ها که شما به آنها اشاره می‌کنید در رژیم شاهنشاهی در خارج از کشور بودند و تنها پس از سرنگونی شاه برگشتند. گروهی دیگر اینجا بودند که در خانه‌هایشان پنهان شده بودند. تنها پس از ریختن خون مردم بود که این چپ‌ها بیرون آمدند تا از آن خون سوء استفاده کنند. اما تاکنون هیچ اتفاقی برای محدود کردن آزادی آنها رخ نداده است. امام، میخواهم مطمئن شوم که درست فهمیدم. شما میگویید که کمونیست‌ها در سرنگونی شاه نقشی نداشتند، حتی آن بخشی از کمونیست‌ها که دستگیر، شکنجه و کشته شدند. بنابراین در سمت کمونیست‌ها هیچ کس به حساب نمی آید، نه زنده و نه مرده. هیچ کمکی نکردند. هیچ کمکی به انقلاب نکردند. برخی از آنها می جنگیدند، بله، اما فقط برای عقایدشان، فقط برای اهدافشان، فقط برای منافعشان. آنها در پیروزی ما تعیین کننده نبودند، مسئولیتی نداشتند، هیچ کمکی نکردند. چپ‌ها هیچ وقت با ما همکاری نکردند، فقط برای ما مشکل ایجاد کردند. در زمان رژیم شاه هم مثل الان علیه ما بودند، به طوری که دشمنی آنها با ما بدتر از خود شاه بود، خیلی عمیق‌تر. تصادفی نیست که طرح حاضر از آنها سرچشمه میگیرد. نظر من این است که حتی یک چپ واقعی نیست، بلکه چپی مصنوعی است که توسط آمریکایی ها ایجاد شده است. منظور شما چپ ساخت آمریکاست امام؟ بله، توسط آمریکایی ها ساخته و حمایت می شوند تا ما را غارت کنند، ما را خراب کنند و ما را نابود کنند. امام، بیایید یک لحظه عدالتی را که توسط روحانیت اجرا می شود بررسی کنیم. از 500 اعدامی که بعد از پیروزی انقلاب در ایران رخ داد صحبت کنیم. آیا روش برگزاری این محاکمات بدون وکیل و بدون فرصت تجدید نظر رو تایید می کنید؟ ظاهرا شما اعدام در غرب را نادیده می گیرید یا وانمود می کنید که نادیده می گیرید. آنها افرادی بودند که در قتل عام در خیابانها و میادین شرکت می کردند، یا کسانی بودند که دستور کشتارها را صادر می کردند، یا کسانی بودند که خانه ها را به آتش می کشیدند، شکنجه می کردند، دست و پای زندانیان را قطع می کردند. ما باید با آنها چه می کردیم؟ عفو می کردیم و آزادشان می کردیم. حق دفاع از خود و پاسخ به اتهامات، ما این فرصت ها را به آنها دادیم. اما وقتی گناه آنها ثابت شد چه نیازی به تجدید نظر وجود داشت؟ و من حتی فراتر خواهم رفت. اگر آن جنایتکاران را اعدام نمی کردیم، انتقام مردم از کنترل خارج می شد. هر کارمند رژیم اعدام می شد و تعداد کشته شدگان بیشتر از 500 نفر هزاران نفر می شد. بسیار خوب، اما همه شکنجهگر و قاتل ساواک نبودند.
اما منظورم کسایی بود که اعدام شدن و هیچ ربطی به رژیم نداشتن. افرادی که هنوز هم به جرم زنا، فحشا یا همجنسگرایی تیرباران میشن. آیا تیراندازی به فاحشه بیچاره یا زنی که به شوهرش خیانت میکنه یا مردی که مرد دیگه ای رو دوست داره درسته؟ اگر انگشت شما از قانقاریا رنج میبرد چه کار میکردید؟ آیا اجازه میدهید تمام دست و سپس تمام بدنتان پر از قانقاریا شود یا انگشت را قطع میکنید؟ آنچه که فساد را برای کل کشور و مردم آن به ارمغان میآورد باید مانند علفهای هرزی که در مزرعه گندم نفوذ میکند کنده شود. میدانم جوامعی هستند که در آن زنان اجازه دارند خود را برای ارضای خواسته های مردانی که شوهرانشان نیستند و در آن مردان اجازه دارند خود را برای ارضای خواسته های مردان دیگر بدهند. اما جامعه‌ای که می‌خواهیم بسازیم اجازه چنین چیزهایی را نمی‌دهیم. ما در اسلام می‌خواهیم سیاست تهذیب جامعه را اجرا کنیم و برای رسیدن به این هدف باید کسانی را که برای جوانان ما شر می‌آورند مجازات کنیم. آیا شما هم همین کار را نمی‌کنید؟ وقتی یک فرد دزد است او را به زندان نمی‌اندازید؟ آیا در بسیاری از کشورها شما قاتلان را اعدام نمی‌کنید؟ زیرا اگر آنها آزاد و زنده بمانند دیگران را آلوده کرده و فساد گسترش خواهد یافت. امام، چگونه میتوان قاتل و شکنجهگر ساواک را با شهروندی که از آزادی جنسی خود استفاده میکند مقایسه کرد؟ برای مثال پسری را که دیروز برای لواط تیرباران کردند. فساد ما باید فساد را از بین ببریم. پرونده دختر 18 ساله بارداری که چند هفته پیش به اتهام زنا تیربارون شد رو در نظر بگیرید. درباره اون چی میگید؟ باردار؟ دروغ هایی مثل بریدن سینه زنان. در اسلام این چیزها اتفاق نمی افتد. ما در اسلام به زنان باردار تیراندازی نمی کنیم. اینها دروغ نیستن امام. همه روزنامه‌های ایرانی خبر رو منتشر کردن و مناظره هم توی تلویزیون برگزار شد. این زن در حال تیربارون شد که معشوقش فقط 100 ضربه شلاق خورده بود. اگر این درست باشد به این معنی است که او به آنچه که لیاقتش را داشته رسیده است. از جزئیات چه می‌دانم؟ زن باید کار جدی‌تری انجام داده باشد. از دادگاهی که او را محکوم کرده است بپرسید. دست از صحبت کردن در مورد این چیزها بردارید. من دارم خسته می‌شوم. اینها مسائل مهمی نیستند. خب امام، پس بیایید درباره کردهایی صحبت کنیم که اعدام می‌شوند، زیرا آنها خواهان خودمختاری هستند. کردهایی که اعدام می‌شوند متعلق به مردم کرد نیستند. اینها براندازانی هستند که علیه مردم و علیه انقلاب عمل می‌کنند. مانند آن فردی که دیروز تیرباران شد. او 13 نفر را کشته بود. ترجیح می‌دهم کسی را اعدام نکنم. اما وقتی شخصی مانند فردی که دستگیر شده بود مورد شلیک گلوله قرار می‌گیرد احساس خوبی به من می‌دهد. و در مورد 5 نفر که امروز صبح به جرم توزیع جزوات کمونیستی دستگیر شدن چطور؟ اگر دستگیر شدن به این دلیل بود که مستحق آن بودند، زیرا آنها در خدمت منافع خارجی بودند، مانند کمونیست‌های قلابی که از طرف آمریکا و شاه عمل می‌کنند. کافیه من به اندازه کافی در مورد این چیزها گفتم. لطفاً امام، چیزهای زیادی وجود دارد که هنوز میخواهم از شما بپرسم. مثلا این چادری که من را وادار کردن سرم کنم تا بیایم پیش شما و شما اصرار میکنید که همه خانم‌ها باید آن را بپوشند. به من بگویید چرا آنها را مجبور میکنید خود را زیر این لباسهای ناراحت کننده که کار و حرکت را سخت میکند پنهان کنند و با این حال حتی در اینجا زنان نشان دادند که با مردان برابر هستند. آنها نیز مانند مردان جنگیدند، زندانی و شکنجه شدند. آنها هم به انقلاب کمک کردند. زنانی که به انقلاب کمک کردند زنانی با پوشش اسلامی بودند و هستند، نه زنان شیک پوشی که مثل شما آرایش کردند و بدون پوشش میچرخند و صفی از مردان را پشت سر خود میکشانند و آرایش میکنند و با عشوه به خیابان میروند و یقه ها و موها را نشان میدهند. با شاه نجنگیدند. آنها هرگز کار خوبی انجام ندادند، نه از نظر اجتماعی، نه سیاسی و نه حرفه‌ای. نمیدانند چگونه مفید باشند
و این به این دلیل است که آنها با آشکار کردن خود حواس مردان را پرت می کنند و آنها را ناراحت می کنند. این درست نیست امام. در هر صورت من فقط در مورد تکه لباس صحبت نمی کنم، بلکه در مورد چیزی که نشان دهنده آن است صحبت می کنم، یعنی شرط تفکیک که بعد از انقلاب بار دیگر زنان را در آن انداخته اید. اینکه نمی توانند در دانشگاه با مردان درس بخوانند یا مثلا با مردان کار کنند یا با مردان به ساحل یا استخر بروند، باید از هم جدا باشند. راستی چطور با چادر می توان شنا کرد؟ این به شما مربوط نیست. آداب و رسوم ما به شما مربوط نیست. اگر لباس اسلامی را دوست ندارید ملزوم به پوشیدن آن نیستید، زیرا پوشش اسلامی مخصوص زنان جوان و شایسته است. اینجای مصاحبه همه افرادی که داخل اتاق بودن به این تیکه امام که به اوریان فلاچی میندازه که تو زن شایسته و جوانی نیستی میخندن و این باعث میشه که فلاچی خیلی عصبانی بشه. چادر و حجاب خودشو بر میداره و به امام میگه که خیلی متشکرم که تو منو شایسته و جوان ندونستی و میخواهم از شر این پوشش قرون وسطایی خلاص بشم. و امام هم عصبانی میشه و اتاق ترک میکنه. فلاچی از اینکه امام مصاحبهش رو نیمه تموم گذاشته بوده خیلی عصبانی بوده و میگه من اینجا رو ترک نمی کنم مگه اینکه آیت الله خمینی دوباره برگرده و مصاحبهش رو با من تموم کنه. سید احمد پسر امام خمینی میاد میگه که اگه اینجا رو ترک نکنی مجبور میشم خانوم ها رو صدا کنم که تو رو به زور بندازم بیرون. و فلاچی میگه اگه این کارو کنی من به همه میگم که شما منو مورد ضرب و شتم قرار دادید و به من آزار رسوندید و منو به زور بیرون کردید. یه سری آدم اونجا به سید احمد مشورت میدن که آقا این خیلی وجهی بدی داره، اگه این اتفاق بیفته بهتره که با امام صحبت کنیم و بیاد مصاحبه رو تموم کنیم. و سید احمد پیش امام میره ولی امام میگه که من خستم دیگه نمیخوام ادامه بدم. سید احمد به فلاچی میگه که آقا امام امروز خسته شده دیگه نمیخواد مصاحبه رو انجام بده، بهتره که بری و فردا بیای. فلاچی ولی قبول نمیکنه تا اینکه سید احمد به قرآن قسم میخوره که آقا حتما فردا وقت مصاحبه رو من با امام برای تو جور میکنم و فلاچی راضی میشه که محل رو ترک کنه. فلاچی با سلامی به تهران برمیگرده میره هتل و در روز دوم دوباره به قم میرن ولی این بار دیگه اون پوشش کامل اسلامی رو نداشته. یه روسری ساده به قول خودش سر کرده بوده که نصف موهاش هم بیرون بوده و مصاحبه ادامه پیدا میکنه. امام، آیا زنی مثل من که همیشه در بین مردها زندگی کرده و گردن و موها و گوشاش بیرون بوده و در جنگ و جبهه بین سربازا خوابیده زنی بی اخلاق و نامناسبه؟ وجدان شما جواب را میداند. من در مورد مسائل شخصی قضاوت نمی کنم. نمی توانم بدانم که شما زندگی اخلاقی داشتید یا غیر اخلاقی، رفتارتان با سربازان جبهه درست بوده یا نه، اما میدانم که در طول عمر طولانیم همیشه در مورد آنچه گفتم حق داشتم. اگر این لباس اسلامی وجود نداشت زنان نمی توانستند کار مفید و سالمی داشته باشند و نه حتی مردان. قوانین ما قوانین معتبری هستند. حتی اگر قانون به مرد اجازه دهد 4 زن داشته باشد امام؟ قانون 4 زن قانون بسیار مترقی است و برای خیر و صلاح زنان نوشته شده است، زیرا تعداد زنان از مردان بیشتر است. زنان بیشتر از مردان به دنیا می آیند و مردان در جنگ بیشتر از زنان کشته می شوند. یک زن به یک مرد نیاز دارد. پس چه کنیم که تعداد زنان در دنیا از مردان بیشتر است؟ آیا ترجیح می دهید که تعداد زیادی از زنان فاحشه شوند یا اینکه چند زن با یک مرد ازدواج کند؟ و یک نکته دیگر را اضافه کنم که در اسلام شرایط سختی برای مردی که 2 یا 3 یا 4 زن دارد وجود دارد. باید رفتار مساوی و عاطفه مساوی و زمان مساوی بین زنها داشته باشد. این قانون بهتر از تک همسری است. اما شما از قوانین و آداب و رسومی میگید که مربوط به 1400 سال پیشه. امام خمینی، به نظر شما از اون زمان تا الان دنیا پیشرفت نکرده؟ شما حتی ممنوعیت موسیقی و مشروبات الکلی رو احیا کردید. به من بگید چرا خوردن یک لیوان شراب یا ماء و شهی در هنگام تشنگی یا هنگام غذا خوردن گناهه و چرا گوش دادن به موسیقی گناهه؟
کشیش‌های ما می‌نوشند و می‌خوانند، حتی پاپ. آیا این بدان معناست که پاپ گناهکار است؟ من به قوانین کشیشان شما علاقه‌ای ندارم. اسلام مشروبات الکلی را ممنوع کرده است. تو بس آنها را به طور مطلق منع می کند، زیرا نوشیدن باعث می شود انسان تعادل خود را از دست بدهد و مانع از تفکر واضح می شود. حتی موسیقی هم ذهن را مات می کند، زیرا مثل مواد مخدر باعث لذت و خلسه است. منظورم موسیقی شماست. معمولا موسیقی شما روح را تعالی نمی بخشد، آن را به خواب می برد و جوانان ما از آن مسموم می شوند و دیگر به فکر کشورشان نیستند. حتی موسیقی باخ و بتهوون امام؟ من آن اسامی را نمی شناسم. اگر موسیقی آنها ذهن را مات نکند من نمی شود. برخی از موسیقی های شما مجاز است، مثلا سرود هایی که برای راهپیمایی. ما موسیقی می خواهیم که روح را تقویت کند و به جای فلج کردن جوانان ما آنها را به حرکت وادار کند. موسیقی که به آنها کمک کند که به کشورشان اهمیت دهند. امام، شما همیشه وقتی از غرب صحبت می کنید از اصطلاحات تند استفاده می کنید. هر قضاوتی که درباره ما بیان می کنید به این نتیجه می رسد که ما را سرآمد هر نوع زشتی و هر نوع انحرافی می دانید و با این حال زمانی که به تبعید رفتید مورد پذیرش غرب قرار گرفتید و بسیاری از همراهان شما در غرب شروع به کار کردن. آیا فکر نمی کنید که چیز خوبی هم در مورد ما وجود دارد؟ بله، چیزهای مفیدی هست، اما وقتی مارگزیده شدید حتی از طنابی که از دور شبیه مار است می ترسید و شما ما را بیش از حد و طولانی گاز گرفته اید و ما را فقط یک بازار دیده اید و بس. شما فقط چیزهای بد را برای ما صادر کردید و بس. چیزهای خوب مثل پیشرفت مادی را برای خود نگه داشته اید. بله، ما چیزهای بد زیادی از غرب گرفتیم، رنجهای زیادی را متحمل شدیم و اکنون دلایل خوبی برای ترس از غرب داریم تا جوانان خود را بیش از حد به غرب نزدیک نکنیم و بیشتر تحت تاثیر غرب قرار نگیریم. نه، من نمیخواهم جوانان ما بروند و در غرب دست بخوانند، جایی که با الکل، موسیقی جلوی افکار را میگیرند و با مواد مخدر و زنان بی پوشش فاسد میشوند. از این واقعیت که جوانان ما با جوانان شما در غرب رفتاری مشابه ندارند چیزی نگویم. بله امام، اما هواپیمایی که شما را به کشورتان بازگردان محصول غرب است. حتی تلفنی که برای ارتباط با آن از قم استفاده می کنید، حتی دستگاه تلویزیونی که اغلب برای انتقال پیام به کشور استفاده می کنید، حتی این دستگاه تهویه هوا که به شما اجازه می دهد در این بیابان خونسرد بمانید. اگر ما اینقدر فاسد هستیم چرا از ابزار شیطانی ما استفاده می کنید؟ زیرا اینها خوبی های غرب است و ما از استفاده از آنها نمی ترسیم. ما از علم و فناوری شما نمی ترسیم. ما از عقاید، آداب و رسوم شما می ترسیم. یعنی ما از نظر سیاسی و اجتماعی از شما می ترسیم و ما می خواهیم این کشور ما باشد. ما دیگر نمی خواهیم شما در سیاست و اقتصاد ما، در عادات ما و در امور ما دخالت کنید و از این به بعد ما علیه هر کسی که بخواهد مداخله کند، از راست یا از چپ، از اینجا یا از آنجا مبارزه خواهیم کرد. و حالا بس است، برو، خسته شدم. و اینجا مصاحبه تموم میشه. من سعی کردم در این ویدیو قسمت هایی از مصاحبه که معمولا سانسور میشه رو تو این ویدیو براتون تعریف کنم و وقایعی که در این ویدیو براتون تعریف کردم خود خانم اوریانا فلاچی در کتابش چاپ میکنه و ما از اون کتاب ترجمهش رو استفاده کردیم و لینک هم نسخه اصلی که تو نیویورک تایمز چاپ شده و هم کتاب خانم اوریانا فلاچی رو در قسمت توضیحات براتون قرار میدم. بعد از مصاحبه حرف و حدیثای زیادی در مورد این مصاحبه وجود میاد و عده‌ای سعی میکنن اینطور وانمود کنن که خانم اوریانا فلاچی به شدت تحت تاثیر آقای خمینی قرار گرفته و تعریف‌های عجیب غریبی رو از آقای خمینی کرده. مثلا آقای مسعود بهنود در ویدیویی که تو یوتیوب هم منتشر کردن خاطره‌ای از اوریانا فلاچی تعریف میکنن که خانم اوریانا فلاچی بعد از مصاحبه با امام خمینی با من شام میاد بیرون و اونجا میگه که عجب شخصیتی دارن آقای خمینی و مسیح ثانی نامگذاری میکنه و کلی تعریف که آقای مسعود بهنود تعریف میکنه
و این خاطره از پایه و اساس دروغه و آقای مسعود بهنود اینو از خودش در آورده، چون خانم فلاچی در کتابی که چاپ کرده نظرشو درباره آیت الله خمینی بیان کرده و با توهینای خیلی بد و خیلی نظر منفی نسبت به آیت الله خمینی داشته و این قسمت‌هایی از کتابش که به آیت الله خمینی توهین کرده بوده در ترجمه فارسیش سانسور میشه. فلاچی بعد از مصاحبه به آمریکا برمیگرده و بعد از چاپ مصاحبه اوضاع عوض میشه. همه از فلاچی در ایران به خاطر این مصاحبه متنفر میشن و سلامی مترجم خانم فلاچی بعد از مدتی به عنوان سفیر به ایتالیا میره و بعد از چندی جزو مخالفین جمهوری اسلامی میشه و دیگه به ایران بر نمیگرده. قدس‌زاده وزیر امور خارجه میشه ولی بعداً به اتهام اقدام برای ترور آیت الله خمینی اعدام میشه. ابوالحسن بنی صدر هم به عنوان اولین رئیس جمهور ایران انتخاب میشه ولی بعداً به خاطر اختلافی که با روحانیون پیدا میکنه مجبور میشه از ایران فرار کنه. خیلی ممنون که این ویدیو رو دیدید. اینجا کانال نیمکت. ما در این کانال به شما کتاب معرفی میکنیم و با همون کتابا رو بررسی میکنیم و در این ویدیو کتاب مصاحبه با تاریخ نوشته اوریان فلاچی رو به شما معرفی کردیم و در قسمت‌های بعد ما مصاحبه با محمد رضا شاه و مهدی بازرگان رو براتون تهیه میکنیم و تا ویدیوهای بعدی خداحافظ. الله اکبر.